میگی؟ سلام. توی یه ماشین برقی، کاملا برقی، ماشین که چه عرض کنم، یه قفس چرخدار که برقی کار میکنه در شهر تورینوی خودمون. خیلی باحاله این سقفش، خیلی باحاله. میتونم بهتون پیشنهاد بدم که اشتباه اومدین. وای آونتی خلاصه که خیلی ماشین باحالیه دیگه. امیدوارم که نصیبتون بشه و این حرفا. دنده عقب هم داره، خط آبر، بعد به قوانین همه. بله اینم هاپو هم داریم و سلام علیکم. خیلی جالبه این چیزی که من دوست دارم، همه نگاهش میکنن. خیلی قشنگه، همه با دست نشون میدن ما رو. الان اینا ببین مثلا نگاه کنید داره میخنده، الان خنده داره. قشنگه دیگه، اینجوری هست دیگه. خیلی جالبه. بعد چراغم قرمز بود و رفت. جالبه دیگه. الان اینا دارن نگاه میکنن. بعد فقط یه ایراد که نه البته، بعد نیم ساعت قبلش گاز بدی، بعد رزرو بکنی گاز رو تا این حرکت کنه موقعی که میخوای. اینم ویو دیت رو یه عقبمونه. همه ماشین شیشه و پلاستیکی دیگه. همون میگم کجا باید برم بابا؟ خیلی دیر میرسیم اونجا، فقط من میدونم دیگه. اینجا میشه دور بزنیم؟ نه بله میریم. اینجا ماشین پر چراغ قرمز. ولی راهنماست. این راهنماست. الان این بوق آمبولانس. است که نگران ما شدن نرسیدیم هنوز.